حضرت باقر سلام الله علیه فرمود ثلاث من اشد ما عمل العباد. سه چیز هست که جزو تکالیف بسیار مهم و دشوار مؤمنینه، کارهای سخت. یکی انصاف المؤمن من نفسه، یکی این که انسان در قبال دیگران انصاف به خرج بدهد، یعنی اونجایی که امر دائر می شود بین این که حق را به خاطر خود زیر پا بگذاره یا خود را به خاطر حق زیر پا بگذاره، این دومی را انجام بده. یعنی اونجایی که حق به طرف مقابل هست و شما حق ندارید، اینجا شما منصفانه حق رو به او بدید، خودتون رو اگر چنانچه موجب کوچک شدن زیر پا گذاشتن زیر پا بدید. این کار سخت اما کار مهمی. دوم و مواسات المرء اخاه، مواسات ورزیدن با برادر مؤمن. با مساوات فرق داره، برابری نیست. یعنی همراهی کردن و کمک کردن به برادر مؤمن در همه امور. وظیفه بدانه انسان، کمک فکری، کمک مالی، کمک جسمانی، کمک آبرویی، این مواسات. سوم و ذکر الله علی کل حال، در همه حال ذاکر خدای متعال بود. اون وقت حضرت باقر در همین روایت ذکر الله علی کل حال را معنا کردن و هو ان یذکر الله عز وجل عند المعصیة یهم بها. وقتی که میره به سمت معصیت، ذکر خدا او رو مانع بشه، ذکر یاد کنه خدا رو و این معصیت رو انجام بده. انواع معاصی، خلاف واقع گفتن، دروغ گفتن، غیبت کردن، حق رو پوشوندن، بی‌انصافی کردن، اهانت کردن، مال مردم را، مال بیت المال را، مال ضعفا را تصرف کردن یا درباره اونها بی اهتمامی به خرج دادن، اینا گناهان و گناه. در همه اینها انسان توجه کنه به خدا، ذکر خدا مانع بشه از این که انسان بره به سمت این گناه. این ذکر موجب میشه که چشم اینها بصیرت اینها باز بشه.